توی این ویدیو میخوایم انواع مختلف بوش‌های موتورهای کامیون رو با هم دیگه چند مدلی که هست رو بررسی کنیم. اندازه‌گیری‌هاشون رو میخوایم ببینیم که چطوری هست، چه اندازه‌هایی دارن، چه سایزهایی دارن، روش اندازه‌گیری‌های مختلف پیستون و بوش و همینطور داخل سیلندر ماشین رو یه مقدار توضیح بدم، راهایی که هست و در آخر هم این بوش‌ها رو جا بزنیم، اندازه‌گیری کنیم و جا بزنیم. اولین مدلی که هست توی سیلندرهای کامیون، سیلندرهایی هست که بوش ندارن، یعنی اصلا کلا بوش موتور رو ندارن و بلوک سیلندر یه تیکه هست و هیچ بوشی نمیخوره. توی بنزای قدیم دیدین بعضی مدل‌های کومنز هست که اینطوری هستن، مخصوصا اونایی که حجم موتوراشون پایینه، و کمپرسورهای باد، پمپ بادها هم اینطوری هستن که این مدل سیلندر رو معمولاً پیستونای تعمیری دارن، یعنی اوورسایز تعمیر یک تعمیر دو رو دارن برای اینکه وقتی که خراب میشه داخل سیلندر رو یه پولیشی میزنن، تراش میدن داخلش و سایزش رو بالاتر میبرن. البته که سایزش به یه حدی رسید دوباره میتونن بوش بزنن، بستگی به کیفیت بوش و کار تراشکار. خب خوب و بد داره این کار، ولی خب همیشه تعمیری کردن بهتر از اینه که بوش بزنی داخل سیلندر. مدل دومی که هست توی سیلندرهایی هست که پشت بوش فشار داره. ببینید مثلا این سیلندر نشون بدم، پشت بوشا آب هست، همینطور که میبینید بوشا اورنگ میخوره. ولی یک مدلی هست که داخل سیلندر، بلوک سیلندر خود سیلندر بوش با فشار میخوره داخلش، مثل کدوما ایویکوهای قدیم یا کامیونهای هوو رو اگه بدونین که بوشش با فشار میره جا. توی این مدل پیستون تعمیری نداریم و بوش تعمیری داریم. پشت بوش تراش میخوره وقتی دو پهن میشه بوش و پشتش فشاری که لازمه روی بوش نیستش. مثلا به عنوان مثال 3-4 صدم باید، بعضی بوشا البته مثلا توی هوو کمتره، 1-2 صدم این فشار، توی ویکو 3-4 صدمه. پشت بوش تعمیر داره، یعنی تعمیر یک، اوورسایز تعمیر یک، تعمیر دو رو دارن این سیلندرها تا سیلندر رو بتونین دوباره استفاده کنین. این مدل ها معمولاً بعضی وقتا پیش میاد که دو پهن بشه بوشا، سیلندر دو پهن بشه که باید لازمه تراش بخوره سیلندر و بوش سایز بالاتر بخوره تا این اندازه درست بشه و دو پهنیش گرفته بشه. یا نشست بوش هم همینطوره، بعضی وقتا بوش میشینه و باید شما کف و کف تراشی کنین تا بوشا باز بیاد بالاتر. حالا جلوتر برای اندازه‌گیریاشون رو توضیح میدم. مدل سوم که دیگه جدیدترین مدلشه و همه استفاده میکنن، این مدل بوشه که اورنگ میخوره، پشت بوش آبه. توی ولوو، اسکانیا، ایویکو، کومنز، مثلا البرز دانگفنگای چینی یا کومنزای دیگه داریم این نمونه رو. اینها باز چند دستن، بعضیاشون یه اورنگ میخوره، نشیمنگاهشون همین پایین اورنگه، بالا اورنگ میخوره. این یکی ببینید لاتون میخوره بالاش و هیچ اورنگی بالای بوش نیست، پایین بوش 3 تا اورنگ میخوره. این بهترین مدلشه دیگه، 3 تا اورنگ داره و بالا هم یه لاتون یا یه اورنگ میخوره. نشیمنگاه بوش بالاه روی سیلندر میشینه. اون مدلایی که پایین ترن خب اینا بهتر از اونان، کمتر نشست میکنه بوش، کمتر ایراد میخوره. بعضی مدل‌ها رو داریم که این جای اورنگ داخل سیلندره، یعنی داخل سیلندر این پایین شیار اورنگ داره، اورنگ رو میندازی روش. اونا مدل‌های بدی نیستن، ولی خب تمیز کردن و جا اورنگاشون بعضی وقتا خراب میشه، خوردگی میشه، این دردسر رو دارن. ولی این مدلی که اورنگ روی بوش میخوره خب خیلی بهتر است و چون بوش رو تعویض میکنین. توی این مدل دیگه نه پیستون تعمیری داریم نه بوش تعمیری، چون هر دوتاش عوض میشه، یعنی هم بوش و هم پیستون قابل تعویضه و دیگه احتیاج به سایزهای بالاتر نداریم، استانداردن همشون. بریم سراغ اندازه‌گیری هاشون و بقیه کارهایی که میخوایم امروز انجام بدیم. دوستان میدونم که من خیلی کم ویدیو میذارم، چون سعی میکنم کیفیت داشته باشه، بالاخره یه محتوای مفیدی داشته باشه داخل ویدیوها. ممنون از دوستانی که حمایت میکنن و ممنون میشم که لایک و کامنت بذارین، ما رو سابسکرایب کنین. اگه علاقه دارین کلی ویدیو هم داخل کانال هست که میتونین ببینید و به هر حال استفاده کنین و نظراتتون هم خیلی خوشحال میشم. اگه ایرادی
توی کارم هست نکته‌ای رو یادم میره فراموش میکنم یا نمیدونم، حتی اشتباه میگم، ممنون میشم توضیح بدین. سپاسگزارم به هر حال راجع به این موضوع. بریم سراغ اندازه‌گیری داخل بوش. خب پیستون رو باید نیاز داریم که پیستون رو اندازه‌گیری کنیم با یه میکرومتر. من قبلا سر اندازه کردم، ولی خب برای اندازه‌گیری میکرومتر لازم داریم که سایز پیستون باشه. میکرومترها معمولا 2 سانت و نیم 2 سانت و نیم هست، یعنی 0.25 25 50 50 75 همینطوری بالا میره. این 125 150 میکرومتر اندازه‌گیری میکنیم. نحوه یاد گرفتن میکرومتر و ساعت هم خب توی این ویدیو فکر میکنم خیلی وقتگیر باشه. ویدیو دیگه هست که دوستان گذاشتن و خیلی بهتر از من توضیح میدن، مخصوصا دوستانی که تراشکار هستن. استفاده از میکرومتر یه مقدار قلق داره، یه مقدار کار کنین باهاش دستتون روون میشه. ساعت نسبتا راحت تره. این جغجغه‌ای که روش میبینین و یه قفل داره، قفل آزاد میکنین و میذارین روی پیستون و جغجغه رو تغییر میدین. روی پیستون میذارین و اندازه پیستون رو وقتی که این جغجغه عمل کرد دیگه یه مقدار میگم احتیاج به تمرین داره این کار. وقتی که جغجغه‌اش عمل کرد قفلش میکنین و ساعت رو سر اندازه کردن قبلا ساعت رو باهاش روی صفر میذارین یا حتی اون خلاصی که میخواین به پیستون بدین اندازه میزنین و بعد میرین سراغ اندازه گیری بوش. یه مقدار احتیاج به تمرین داره این کار. به هر حال بذارین بیارم سر اندازه، یه مقدار به هم خورده بود. روی پیستونا اندازه رو میزنه، اندازه خلاصی بوش رو میزنه براتون، ولی اگه نمیدونستین میتونید از تراشکار بپرسین، مدل موتور رو بگین یا حتی سرچ کنین توی کاتالوگش. ولی روی پیستونا معمولا میزنه خلاصی پیستون رو. ساعت رو داخل بوش میذارین و این الان باید 16 صدم باشه. سر اندازه است بالا پایین و 90 درجه میچرخونین ساعت رو و اندازه گیری میکنین که ببینین دو پهن نباشه. بوش هایی که نوع خب اینجوری اورنگ معمولا دو پهن نداره، ولی اون وقتی که جا میزنینم داخل پیستون، مخصوصا اون مدلی که پشت بوش فشاره، حتما داخلش رو بعدا دوباره اندازه بگیرین که دو پهن نشده باشه. معمولا موتورها 3-4 سم 4-5 صدم بیشتر گشاد باشه از سر اندازش، مخصوصا اول کار که موتور روشن میکنی. چند سرویس اول روغن کم میکنه. به خاطر این بعضی وقتا موتور تعمیر میکنیم میره چند سرویس روغن کم میکنه، به خاطر دو پهن بودن یا گشاد بودن بوشه. که مخصوصا این زیر لبه اگه بوش کهنه استفاده کنیم برای اندازه‌گیریش هم این زیر لبه رنگ خانه یک رو باید اندازه‌گیری کنیم که متوجه بشین سر اندازه هست یا نه. و اینکه گفتم 4-5 صدم بیشتر بشه خلاصی بوش، باید اون بوش تعویض بشه. دو پهن بودن بوش هم همینطوره. اگه بوش زد اینجا، مخصوصا تو اون مدلی که پشت بوش فشاره، اگه 4-5 صدم بیشتر دو پهن بود، باید سیلند بیاد پایین تعمیری بشه و بوش درست بخوره، چون احتمال روغن کم کردنش خیلی زیاده، مخصوصا اگه دو پهنیش بره بالای 6-7 صدم که دیگه دائم روغن کم میکنه. دومین اندازه‌گیری که میخوایم اندازه بگیریم ارتفاع بوش از سیلندر هست. توی این مدل بوش که اورنگ ها روی بوش میخوره و زیر بوش هم از این لاتونا میخوره، این لاتونا سایز بندی داره، سایزهای مختلفش میتونید تهیه کنین یا برش بزنین، مخصوصا اگه بوشی که از اینا نمیخوره و سیلندر احتیاج داره که بوش بیاد بالاتر. بدون اورنگ و بدون بوش جا میزنیم اینو. ببینید که خیلی راحت میره جا. وقتی که اورنگا نیست بازم احتیاج داریم به یه ساعت اندیکاتور و یه خطکش که میتونین خودتون طراحیش کنین بدین درست کنم براتون، یا آمادهش هم هست بگیرین. و الان دوربین رو میبرم جلوتر تا اندازه اینم بگم چطوری اندازه بگیرین. کشو میذاریم، ساعت روی سیلندر صفر میکنیم یا روی بوش فرقی نمیکنه. ساعت البته که باید فشار داشته باشه ساعت. این از صفر کردن این. حالا حرکت میدیم، خطکشو میاریم روی بوش. میبینین که بدون لاتون بوشو گذاشتم، 1-2 صدم اختلاف بین سیلندر و
بوش هست. اندازه این معمولا موتورایی که 10 لیتر بالاترن معمولا یه چیزی کمتر از 500 نیستن تا 10-12 صدم. این اندازه‌ای که هست که بوش باید از لبه سیلندر بالاتر باشه. اینو باید به کاتالوگش مراجعه کنین هر موتوری که دارین، و یا اینکه از تراشکاری رو بپرسین بهتون عددش رو میگن. الان من چون 0 هست دوتاشون یه لاتون 10 میذارم و دوباره اندازه گیری میکنین. جای مختلفش رو اندازه گیری بکنین ببینین سیلندرتون ایراد نداشته باشه. حتی بوش رو سر و ته کار بذارین، وسط بذارین، اینجوری متوجه میشین که خود سیلندرتون تاب داره یا نه احتیاج به کفترشی داره، که البته تو این مدل این مشکل رو هیچ وقت نداریم و همیشه سیلندر اوکی، مشکلی نداره. بخاطر همین من بوش جابجا نمیکنم. حالا با لاتون امتحان میکنیم. من بوش رو در میارم، ده صدم میلیمتر این لاتون رو میذاریم اینجا. بوش رو دوباره جا میزنم تا ببینیم اندازش با این لاتون درست میشه یا نه. لازم نیست بوشی که راحت میره جا رو چیزی ببندین، گیجین ببندین، پیچ ببندین، بوش رو فشار بدین. شما 2 صدم برای فشار این که وقتی سر سیلندر رو میبندین بوش رو فشار میده پایین در نظر بگیرین. اینها معمولا برنج این لاتون رو میتونین از بهتره که از همین برنج هم استفاده کنین. فلزی نذارین مگر اینکه اون سیلندرایی که اصلا ندارن این لاتونا رو و شما میخواین بیارین بالا، چون اونا پرس نمیشن و بعضی وقتا خوب آب بندی نمیشن. دوباره ساعت میزنم. همینطور که گفتم لازم نیست بوش رو ببندین فشار بدین. شما 1-2 صدم در نظر بگیرین که این بعداً فشار میخوره و بوش میره پایین تر. حالا دوباره صفر کردیم ساعت رو، میاریم روی سیلندر اندازه گیری میکنیم و میریم روی بوش و اندازه رو نگاه میکنیم که ببینیم اختلاف چقدره و آیا خوب هست بوشمون اون اندازه‌ای که میخوایم و کاتالوگش نوشته یا پرسیدیم اوکی هست. این دیگه مشکلی نداره. حالا بریم 1-2 تا روش دیگه هم برای اندازه‌گیری پیستون هست که بگم اونا رو هم توضیح بدم. بعضی‌ها وقتا دیدین پیستون میشه با فیلر هم اندازه زد. پیستون رو جا میزنین روی داخل بوش، یه فیلر میذارین داخل بوش. من الان یه فیلر بیارم، البته فیلرهای بزرگ لازم داریم برای این کار که خب من الان اینجا ندارم. از این مدل فیلر استفاده نکنیم، باید فیلرهایی که پهناشون حداقل 1 سانت 1.5 سانت باشه هستن توی بازار. اینو میذارن داخل بوش این روش و پیستون رو جا میزنن تا ببینن خلاصی این پیستون چقدره. اینم میگم باید بازم از روی تجربه بدونین یا اندازش رو بدونین تا بتونین که با فیلر اندازه بزنین خلاصی بوش و پیستون رو. برای رنگ ها هم دیدین شاید سواری کارای رنگ بیشتر این روشی که میخوام بگم اصلا توی کامیون زیاد استفاده نمیشه و اصلا نیازی هم نیست، چون که رنگ ها معمولا سایزشون درسته با اندازهشون. مگر اینکه دیگه اطمینان نداریم به رنگ، میتونین از این روش برای اندازه‌گیری رنگ این کارو میکنن. ولی بعضی وقتا برای اندازه زدن بوش هم این کارو میکنن. زیر لبه از رنگی که مطمئنن سر اندازه است استفاده میکنن. رنگو جا میزنی روی بوش. نمیخوام از خشونت استفاده کنم ولی نمیشه مثل اینکه خب رنگو جا میزنین، پیستون رو میاریم بالا. با پیستون فشار میدین رنگو تا رنگ صاف وایسته و بالا پایین نباشه اندازش. ببینین داخل رو. خب رنگو جا زدم اینجا. این یکی رو هم باید اندازش رو بدونین. این لبه‌ای که روی رنگ هست اینجا، اینو با فیلر میتونین اندازه بزنین و وقتی که اندازش رو اطلاع داشته باشین که چند هست، الان من اندازش پیدا کنم روی این فیلرم. همینطور که گفتم بازم باید اندازه فیلر رو بدونین از قبل و فیلر رو این شیار رنگ جا بزنین ببینین آیا اندازه هست رنگتون یا نه. این کار بیشتر توی موتورایی که رنگاشون سایز بندی، یعنی چند مدل پیستون داره، یه مدل رنگ اوورسایز که خود مکانیک اینو در میاره و وقتی اندازه نیست سنگ میزنه، معمولا اضافه داره سنگ میزنه و این شیارشو سر اندازه میکنه. میگم زیاد توی کامیون احتیاج نیست، مخصوصا وقتی که
جنسای اصلی میبندین دیگه مشکلی نداره و سر اندازه هست خودش، شما نیازی نیست اینو دستکاری کنین. اینم از یه اندازه‌ای که گفتم، اندازه رنگ که گفتم. برای اندازه‌گیری خود بوش که از این روش بخوای استفاده کنی باید بوشو بیاری زیر لبه، یعنی فاصله پیستون از این لبه رنگ بیاری. مخصوصا بوشایی که خب استفاده شده و نو نیست میاری زیر لبه‌ای که همین خود رنگ تو بالاترین نقطه میشینه، اینجا رو اندازه میزنی. خب اگه گشاد کرده بود از سر اندازه بالا بیشتر بود، خب بر حسب اندازه‌ای که از قبل دارین میتونین تشخیص بدین که بوشای سیلند سالم هست، اندازه هست یا نه. خب فکر میکنم دیگه تمام نکات رو گفتم، اندازه‌گیری ها رو گفتم. بریم سراغ جا زدن بوشا، مثلا بوشایی که اورنگ میخوره رو اینا رو هم با هم دیگه جا بزنیم و دیگه کارمون تموم بشه برای این ویدیو. ممنون که تا اینجای ویدیو اومدین، لایک فراموش نشه و ادامه کارم با ما باشین. چند تا نکته دیگه هم هست که برای جا زدن این مدل بوش میخوام بگم. و برای جا زدن این مدل بوش اولین نکته‌ای که باید دقت کنین این لبه پایین که اورنگ میره داخل سیلند بعضی وقتا دچار خوردگی میشه، تیز میکنه. این لبه خیلی مهمه که دقت کنین، نگاه کنین ببینین مشکلی نداشته باشه تا اورنگو زخمی نکنه. اگه زدگی داره، تیز کرده، اون لبه رو سنباته بزنین که اون تیزی رو بگیرین تا اورنگو قیچی نکنه موقع جا زدن. سیلند رو هم من معمولا یه مقدار گرم میکنم کامل همشو تا بوشا راحت تر جا بره. مخصوصا تو هوای سرد بهتره که یه مقدار گرم کنین سیلند رو، یک دست هم گرم کنین، دونه دونه گرم نکنیم که اورنگا رو نسوزونیم. یه وقت یکی رو جا میزنیم بغل دستیشو، سیلند بغلشو میخوایم گرم کنیم، اورنگا حرارت نخوره، مشکلی پیش نیاد. کل سیلند یه مقدار حرارت میدم و بعد پیستونا رو بوشا رو جا میزنم. خب سیلند یه مقدار حرارت داریم، لازم نیست خیلی داغش کنیم، یه مقدار اختلاف دما با بوش داشته باشه خوبه. من جای بوش رو داخل سیلند یه مقدار روغن میزنم، میتونیم گریس هم استفاده کنیم. بعضی بوشا خب گریس خود کارخونهش گذاشته براتون داخل بسته‌بندی اورنگا یا داخل بسته‌بندی بوش، از اون گریس هم میتونیم استفاده کنیم. یه مقدار روغن استفاده میکنم. بوش اورنگا هم خیلی وقتا روغن میزنم، یعنی گریس نمیزنم بیشتر مواقع، مگه اینکه گریس فابریکش باشه داخل بسته‌بندی. اینم روغن. خب قبلا اورنگا رو جا زدم، گریس هم زدم. اگه اورنگا رنگاش با هم دیگه فرق میکرد، اونی که رنگش فرق میکنه سمت روغن میخوره. حالا این یکی ستاش هم یکی و مشکلی نداره. با فشار دست معمولا جا میرن. اگه لازم بود یه مقدار ضربه هم بزنین، خب میتونین از یه تیکه تفلون یه چیزی استفاده کنین و جا بزنین، ولی بهتره که با دست جا بره، خیلی بهتره از اینه که ضربه بخوره. اگه شک داشتین که اورنگ قیچی شده، در بیارین بوش و دوباره اورنگا رو نگاه کنین، جا بزنین، یه وقت خدای نکرده اورنگا قیچی نشده باشه.
بالاخره یه مقدار سیلندر سرد شده بود دیگه، با ضربه جا زدیم و اینم تموم. ممنون که نگاه کردین، ما رو دنبال میکنین و اینکه همیشه موفق باشین.